اژدهای کشافرود رو به یاد بیار. جهانی از ترس و هراسش در رنج و عذاب بودن. زهرش زمین رو می سوزوند. وقتی به پرواز در می اومد دم اژدها پر پرندگان رو به آتش می کشید. من اون رو نابود کردم. سام نریمان. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن بشین و گوش کن به داستامینوفن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود 7 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه که در چهارشنبه 5 خرداد 1400 منتشر میشه. داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میخونم. اگر جزو شنوندگان پرپاقرص داستامینوفن هستید، از طریق لینک هایی که در توضیحات هر اپیزود هست میتونید به ما کمک مالی بکنید، حمایت مالی بکنید و همینطور با اشتراک گذاری این پادکست با سایر دوستانتون بزرگترین حمایت رو از ما انجام بدید. اگر دارید این پادکست رو به صورت ویدئوکست در یوتیوب دنبال میکنید، لطفاً سابسکرایب کنید و لایک و کامنت یادتون نره. امیدوارم که از شنیدن این اپیزود لذت ببرید. توی اپیزود 6 گفتیم که زال نامه نوشت به سام پدرش و از دلدادگیش با رودابه دختر مهراب کابلی گفت. اما از اونجایی که رودابه از نژاد ضحاک بود، منوچهر شاه و سام با این پیوند قطعاً همداستان نمی شدن. اما سام زمانی که زال رو بعد از سالها در البرز کوه دوباره پیدا کرده بود، قول داده بود به خاطر سختی‌های زیادی که زال این سالها به واسطه به کوه گذاشتنش کشیده، هر آرزویی که زال داره رو برآورده کنه و حالا هم نمیتونست از قولی که داده بود برگرده. سام این قول رو داد که به کاخ منوچهر شاه ایران بره تا نظر اون رو هم به این پیوند جلب کنه. اما منوچهر که از این اتفاق خبر داشت، پیش دستی کرد و قبل از اینکه سام خواستش رو بگه، اون رو به جنگ با مهراب کابلی فرستاد. اما خبر فرمان جنگ منوچهر شاه به مهراب و زال رسید. همه شهر کابل به تکاپو و جوشش افتادن. زال که زاری و ناامیدی سیندخت و رودابه رو دید، سر تا پا از خشم شد و گفت اگر اژدها هم باشه اول باید خون من رو بریزه تا بتونه به کابل آسیبی برسونه. اون وقت با دلی پرخون و ناراحت به لشکرگاه پدرش تاخت. سام ناموران و سران لشکر رو به پیشواز پسرش فرستاد. فرستادگان وقتی به نزدیک زال رسیدن پیاده شدن و گفتن بزرگان همه پیش او آمدند، به تیمار و با گفتگو آمدند که آزرده گشته است بر تو پدر، یکی پوزش آور مکش هیچ سر. چون این داد پاسخ که از این باک نیست، سرانجام آخر به جز خاک نیست. پدر گر به مغز اندر آرد خرد، همانا سخن بر سخن نگذرد. و گر برگشاید زبان را به خشم، پس از شرمش آب اندر آرم به چشم. دیگه از آزردگی کسی باکی ندارم. سرانجام و پایان همه ما خاکه. وقتی به درگاه سام رسیدن و سام فرزند دلیرش رو از دور دید، از اسب پایین اومد و اون رو به آغوش کشید. زال هم به پدر سجده کرد و گفت ای پهلوان بیداردل، شاد و پاینده باشی. شمشیر تو الماس و میبره و زمین و زمان از داد و آیین توی که آراسته است. همه مردم از تو شاد و خرسندن به جز من فرزندت که از مهر تو بی بهرم. من مردی سیمرغ پرورده و رنج دیده و بیازارم.
نه دشمنی دارم و نه خودم بدخواه کسی هستم. به جز این که فرزند تو هستم چه گناهی کردم؟ وقتی که به دنیا اومدم من رو از گهواره و مادر جدا کردی و به کوه گذاشتی. تو را با جهان آفرین بود جنگ، که از چه سپید و سیاه است رنگ. من با خواست خدا زنده موندم و سیمرغ من رو پرورش داد تا یلی شدم. حالا هم دل به دختر مهراب سپردم، اما اول نظر و رای تو رو خواستم، هرگز از پیمانت نگذشتم. پدر، تو هم به یاد بیار که با من عهد و پیمانی داشتی، بگفتی که هرگز نیازارمت، درختی که کاشتی به بار آرمت. حالا آرزوی منو اینجوری برآورده کردی؟ سوغاتی که از این مدتی که مازندران بودی آوردی این بود که با سپاه به کاخ آرزوهای من بتازی. اما حالا من تن به خشمت سپردم. فرمان بده من رو با اره به دو نیم کنن، اما حرفی از جنگ با کابل نزن. مهراب با تو ایران چه کرده که اینطور با خشم و کین به جنگ با کابل اومدی؟ بکن هرچه خواهی که فرمان تو راست، به کابل گزندی بود آن مراست. سام سرش رو پایین انداخت و به فکر فرو رفت و بعد گفت: زال پسرم، هرچه که میگی درسته. من به راه بیداد رفتم و دشمنانت رو شاد کردم، اما آرام بگیر و تندی نکن تا فکر چاره کنیم. بهتر تو رو به همراه نامه‌ای به سمت شاه ایران منوچهرشاه بفرستم تا اون هم هنر و برز و بازوی تو رو ببینه، بلکه این کینه دیرینه رو فراموش کنه. شاید اون وقت پایان این کار به کام تو باشه. سام نویسنده رو فرا خوند و نامه‌ای به شهریار ایران نوشت: آفرین ایزد یکتا بر منوچهر شاه ایران، شاه شاهان، شهریار بزرگ. من سام نریمان، بنده درگاه و بارگاه تو، حالا که گردش روزگار تاج کافور به سرم گذاشته، 120 سال کمر پهلوانی بستم و با دشمنان جنگیدم. چه جادوان و دیوانی که در مازندران از بین نبردم و روزگارشون رو سیاه نکردم. انان پیچ و اسپافکن و گرزدار، چو من کس ندیدی به گیتی سوار. بشد آب گردان مازندران، چو من دست بردم به گرز گران. اژدهای کشافرود رو به یاد بیار، جهانی از ترس و هراسش در رنج و عذاب بودن. زهرش زمین رو می سوزوند، وقتی به پرواز در می اومد دمش پر پرندگان رو به آتش می کشید. من اون رو نابود کردم. اژدهایی که نه عقاب در هوا نه نهنگ در آب از اون در آسایش نبودن. همه مردمان و چارپایان خوراکش بودن. چه بسیار مردمی که از ترس جونشون خونه و کاشونه و شهرشون رو رها کردن و فرار کردن. من که دیدم کسی در جهان یارای جنگ با اون رو نداره، به نیروی یزدان ترس از دلم پاک کردم. گرز گاو سر رو به دست و کمان به بازو و سپر به گردن، به اسب پیل پیکرم نشستم و به جنگ این اژدها رفتم. اون روز همه من رو بدرود گفتن، چرا که مرگ من رو یقین می دونستن. اما اگر اژدها تیز دم بود، من هم تیز چنگ بودم. سر تا به دمش چو کوه بلند، کشان موی سر بر زمین چون کمند. زبانش به سان درختی سیاه، ز فرباز کرده فکنده به راه. چو دو آبگیرش پر از خون دو چشم، مرا دید غرید و آمد به خشم. گمانی چنان بردم ای شهریار، که دارم مگر آتش اندر کنار. جهان پیش چشمم چو دریا نمود، به ابر سیه
بر شده تیر دود، زبانگش بلرزید روی زمین، ز زهرش زمین شد چو دریای چین. برو بر زدم بانگ بر سان شیر، چنان چون بود کار مرد دلیر. اژدها به بلندای کوه بود و موی بلندش مثل کمندی به زمین میکشید. زبان سیاهش مثل درخت تنومند از دهانش بیرون زده بود. با چشمانش که مثل 2 کاسه خون بود من رو نگاه کرد. چنان نعره‌ای کشید که جهان به لرزه افتاد. من هم دلیرانه با خشم فریاد کشیدم و با تیر الماس پیکانم نشانه گرفتم. با تمام توان تیر رو رها کردم. تیر مثل آذرخش یک سمت زبان اژدها رو به کامش دوخت. من مهلتش ندادم و تیر دوم رو رها کردم و سمت دیگه زبانش رو هم به کامش دوختم. اژدها که به خودش پیچید، تیر سوم رو به گلوی اژدها زدم. خون از جگرش به بیرون فواره زد و به سمت من حمله ور شد. وقتی که اون رو نزدیک دیدم، به اسب پیلتنم نشستم و گرز گاو سر رو برداشتم و با تمام قدرت به سرش کوفتم. از این زخم اژدها توان بلند شدن نداشت. به زمین افتاد و مغزش مثل کوه به زمین ریخت. زهرش مثل رود جاری شد. همه مردمی که در کوه سارها به نظاره اومده بودن به من آفرین گفتن و به من لقب سام یک زخم دادن. اما من وقتی از جنگ برگشتم، زره و جوشنم پاره پاره بود. از دم و دود زهر اون اژدها تا مدتها زیان می دیدم. زمین هم از زهر اژدها سوخته بود و تا سالها چیزی جز خار در زمین رشد نمی کرد. ای پادشاه، اگر باز هم از جنگ ها و دلاوری هام بگم نام بلند میشه. اما تو خودت میدونی هر جا که سرکشی بود من به زیر آوردم. سال هاست که یادی از بر و بوم خودم نکردم. اسبم زمین من و زینم تختگاه من. تنها شادی و پیروزی تو رو خواستم. اما شهریار، حالا نوبت پسرم زاله که کمربند پهلوانی ببنده و با هنر و جنگاوریش دل تو رو شاد کنه. زال اما آرزویی در دل داره. به بارگاهت میاد تا بندگی کنه و آرزوش رو از شاهنشاه بخواد. ای شاه، میدونی که من با فرزندم پیمانی دارم که به جبران سختی هایی که در گذشته کشیده حالا دلش رو شاد نگه دارم. وقتی به جنگ مهراب اومدم، اون آشفته پیش من اومد و گفت من رو به دار کن ولی حرف از جنگ با مهراب نزن. اون به دست سیمرغ پرورش یافته، پس جای شگفتی نیست که ندانسته دل به دختر مهراب سپرده. اما شهریار، عشقش به جایی رسیده که هر که اون رو میبینه به دل بخشش میاره. یگان فرزندم رو پیش تو میفرستم. با او چنان رفتار کن که شایسته خود توست. هزار آفرین از سوی سام نریمان بر شاه جهان منوچهر شاه. وقتی نامه نوشته شد، دستان زال بلند شد و بی معطلی به اسب نشست و همراه بزرگان به سمت بارگاه منوچهر شاه رهسپار شدند. در کابل وقتی مرزبانها خبر به مهراب دادن که سام و سپاهش قصد حمله به کابلستان دارن، خشم سر تا سر وجود مهراب رو گرفت و سیندخت همسرش رو فرا خوند و هرچه خشم از رودابه داشت سر سیندخت خالی کرد. ببین تو اون دختر خیر سرت چه به روز من و این کشور آوردید. سام نریمان به فرمان شاه سپاه به کابل آورده. من که یارای جنگ با سپاه ایران و گرز گاوسر سام رو ندارم. جز این هیچ راهی نمی بینم که تو رودابه رو در برابر مردم سر ببرم تا کین و خشم شاه فرو بشینه و بر و بوم ما ایمن بمونه. سیندخت اما زنی عاقل و چاره‌اندیش بود. پس دست به سینه زد و نزد مهراب نشست و گفت فقط یک چیز میگم، گوش کن. اگر نپسندیدی و همداستان نبودی اون وقت من رو بکش.
حالا که جان ما در خطره، تو گنجت رو ببخش و بدون که این شب سیاه همیشگی نیست مهراب. خیلی زود چشمه خورشید روزگار ما رو روشن میکنه. مهراب خشمگینانه فریاد زد: ای زن، سخن دراز و بیهوده نگو. یا تلاش کن و تدبیری کن یا خودت رو آماده مرگ کن. سیندخت به نرمی گفت: ای سرفراز، نیازی به ریختن خون ما نیست. چاره این مشکل اینه که من با پیشکش‌های گرانبها به نزد سام برم، با اون حرف بزنم و خیال تاخت و تاز رو از سرش بیرون کنم. ز من رنج جان و ز تو خواسته، سپرده به من گنج آراسته. مهراب کلید گنج رو به سیندخت داد و گفت: اون چیزی که اصلا ندارم غم گنج و مال دنیاست. برو هر اون چه میخوای بردار و با خودت ببر، بلکه کابل را از آتش خشم سام رها کنی. سیندخت گفت: اول باید با من پیمان بکنی که تا برگشتن من به دخترم آسیبی نرسه، که من هر اون چه میکنم برای اونه. مهراب پذیرفت و سیندخت پهلوانانه قدم به راه چاره گذاشت. خودش رو با دیبا و زر و یاقوت آرایش کرد. از گنجهای مهراب 300,000 دینار برداشت و 30 اسب پارسی و 30 اسب تازی سیمین لگام و 60 پرستنده با طوق زرین که هر کدومشون جام زر به دست داشتن، پر از مشک و کافور و یاقوت و پیروزه. 100 شتر سرخمو و 100 شتر بارکش با تاجی پر از گوهر برداشت و به سمت لشکر سام رهسپار شد. بیامد گرازان به درگاه سام، نه آواز داد و نه برگفت نام. پردهدار سام نزد سام اومد و خبر داد که فرستاده‌ای با پیام مهراب کابلی به اینجا اومده. سام اجازه ورود داد. سیندخت با وقار و زیبایی تمام، با گیسوی بافته، دیبای رومی به تن، پر از گوهر از اسب پایین اومد. از میون سپاه ایران که میگذشت بوی عطرش به مشام آخرین سرباز در صف هم میرسید. خرامان پیش سام رفت، زمین بوسید و به پهلوان آفرین گفت. تمامی هدیه ها رو دستور داد تا به صف یکی یکی پیش سام آوردن. سام متعجب و شگفت زده سرش رو پایین انداخت و به فکر فرو رفت. این چه رسمیه؟ بین اون همه دلیر و نامور مهراب زنی به پیامبری فرستاده؟ اگر گنج و هدیه‌اش رو قبول کنم خاطر شاه آزرده میشه، اگر هم نپذیرم و برگردم خاطر فرزندم زال آزرده میشه. پس چه کنم؟ سرانجام فکری به سرش زد و گفت: این گنج و غلامان و اسبان و پیلها رو به نام شاه کابلستان به گنجور زال بسپارید.
سیندخت به شادکامی پذیرش هدیه‌ها توسط سام به 3 ندیمه ماهرویی که همراهش بودن دستور داد تا جام‌هایی از یاقوت و مروارید به پای سام بریزن. و وقتی که مجلس از بیگانه خلوت شد، سیندخت به سام گفت: ای پهلوان، ای که با خرد و ذکاوتت روشنی بخش دنیا شدی، ای که با داد و مهرت راه بدی رو بستی و با گرز و شمشیر راه ایزدی رو باز کردی. اگر مهراب گناهکار باشه، بی گناهان و مردم کابل چه گناهی کردن که آهنگ جونشون رو کردی؟ مردم کابل همه دوستدار و ستایشگر تو هن. خداوند هم نمیپسنده که تو خون بی گناهان رو به خاک بریزی. سام اما از زیرکی و سخنوری سیندخت در عجب بود. گفت: هی زن، به سوال هم جواب درست بده. آیا تو همسر مهرابی؟ اگر هستی از روی و خوی و فرهنگ رودابه به من بگو. زالون رو کجا دیده؟ چطور اینطور به رودابه دل بسته؟ سیندخت گفت: ای جهان پهلوان، اول با من پیمان ببند که به جان من و این مردم آسیبی نمیرسونی، تا اون چه رو که میخوای تمام و کمال به تو بگم. سام دست سیندخت رو گرفت و سوگند خورد. سیندخت گفت: ای سام، من سیندخت از نژاد ضحاک، زن مهراب و مادر رودابه ماهروام. خاندان ما ستایشگر تو هستن. من اینجا اومدم تا بدونم تصمیم تو چیه. آیا ما رو گناهکار میدونی؟ آیا ما که از نژاد ضحاک هستیم اینقدر بدگوهریم که شایسته پیوند با شاهان نیستیم؟ اینجا من با دلی آکنده از درد کنار تو ایستادم. اگر میخوای من رو به بند بکش، اسیر کن، زنجیر کن، اما دل این مردم بیگناه کابل رو به آتش نکش. سام به چهره سیندخت نگاه کرد. زنی دید دلیر و خردمند، سرو قد و بلند بالا، با چهره‌ای مثل بهار. در جواب سیندخت گفت: من از پیوند زال و رودابه خوشحالم و تا پای جانم بر این پیمان میستم. تو سیندخت، تو، کابل و خاندانت همه در امانید. همیشه شاد و تندرست باشید. شما گرچه از گوهر دیگرید، همان تاج و اورنگ را در خرید. چون این است گیتی و زین ننگ نیست، ابا کردگار جهان جنگ نیست. چنان آفرینند که آیتش رای، نمانیم و ماندیم با های های. یکی بر فراز و یکی در نشیب، یکی با فزونی یکی با نهیب. یکی از فزایش دل آراسته، ز کمی دل دیگری کاسته. سیندخت: من نامه‌ای پر از خواهش و تمنا به منوچهر شاه نوشتم و همداستانی اون رو با این پیوند خواستم. زال رو هم همراه با نامه به سوی شاه فرستادم. حالا اما من آرزوی دیدن روی عروس ماهروم رو دارم. سیندخت از شادی مثل گل شکفت و گفت: اگر پهلوان بنده نوازی کنن و مهمان کاخ من بشن، از سرافرازی سر به آسمون میرسونم. تو به کابل بیا تا همه جان نثارت کنن. لب سام سیندخت پرخنده دید. همه بیخ کین از دلش کنده دید. غم به دل راه نده سیندخت، که این آرزوی تو هم برآورده میشه. سیندخت بلافاصله پیکی بادپا به سمت مهراب فرستاد و گفت: غم رو فراموش کن و دلت رو شاد کن و برای پذیرایی مهمانها آماده شو. فردای اون روز سام دستور داد خلعتی شایسته آماده کردن و با گنج فراوون برای مهراب و سیندخت و رودابه بردن و هر اونچه هم در کابل از باغ و کشتزار و چارپا داشت به سیندخت بخشید. کنون گوش کن رفتن و کار زال، که شد زی منوچهر فرخنده بال. بزرگان به پیشواز زال رفتن و اون رو به بارگاه منوچهر آوردن.
زال نزدیک منوچهر شد و پای تخت منوچهر به خاک افتاد و همچنان پایین موند. شهریار دستور داد خاک از صورت زال پاک کردن و مشک بهش پاشیدن و از حال زال پرسید که ای پهلوان زاده، این راه دشوار و پرخاک و طولانی رو چطوری گذروندی؟ زال جواب داد ای شهریار، از فر تو همه رنج ها رامش منه. اما وقتی که منوچهر نامه سام رو خوند و از خواسته سام آگاه شد، خندید و گفت سام پیر با این آرزوی سخت و دشوار رنج ما رو زیاد کرد. گرچه دلم پر از غم و از خواهشش خوشحال نیستم، ولی با همچین نامی دلپذیری که پهلوان با درد دل نوشته، تصمیم گرفتم به بیش و کمش فکر نکنم و از برآوردن آرزوی سام دریغ نکنم. تو زال کمی پیش ما بمون تا خواهشت رو با ستاره شناسان و موبدان در میون بذارم. اما موبدان و ستاره شناسان بعد از 3 روز جستجو در ستاره ها و چرخش اجرام آسمانی پیش شاه اومدن و گفتن از رای اختران این چنین پیداست که فرجام این پیوند بسیار روشنه. از زال و رودابه فرزندی پا به این دنیا میگذاره که پهلوانی میشه زورمند و شیردل که به زخم شمشیرش دشمنان ایران از چین و توران در امان نخواهند بود. منوچهر که پیشگویی رو شنید خیالش از پیوند آسوده و دلشاد شد و به موبدان گفت رازی که به من گفتید رو پنهان نگه دارید و حالا تیزهوشی و خرد زال رو بسنجید. همه موبدها و دانایان بلند مرتبه در بارگاه منوچهر گرد هم اومدن و منوچهر از زال خواست تا روبروی اونها بشینه و به معماهاشون جواب بده. اولین پرسش این بود 12 درخت بلند و شاداب دیدم. از هر درختی 30 شاخه بیرون زده بود، اما از اون شاخه ها نه یکی کم می شد و نه یکی اضاف. بگو راز اونها چیست؟ سوال دوم 2 اسب بادپا دیدم، یکی چون قیر سیاه و دیگری چون بلور سپید. هر دو به شتاب می تاختن اما هرگز به هم نرسیدن. راز این 2 اسب چیست؟ موبد دیگه گفت 30 سوارند که از برابر شهریار می‌گذرند. هر بار یکی از اونها رو کم می‌بینی، اما وقتی دوباره بشماری همون 30 سوارند. 4 مرغزاری است پر از سبزه و جویبار. مردی با داس تیز و بزرگ به این سبزه میآید، اما خشک‌وتر رو با هم درو می کند و خواهش و لابه هم هیچ به او کارگر نیست. و دیگری پرسید 2 سرو بلند از دریا سر به فلک کشیدن و مرغی بر اونها آشیونه دارد. روز بر یکی می نشیند و شب بر دیگری. مرغ به هر سروی که میشینه خرم و شاداب میشه و وقتی بلند میشه اون سرو هژمرده میشه و خشک به جا میمونه. و موبد دیگه ای گفت بر کوهساری شهرستانی آباد و استوار دیدم که مردم یادی از اون نمی کردن. در خارستانی خانه های سر به فلک کشیده بنا می کردن و در اونها منزل می کردن. اما ناگاه زلزله‌ای برمیخواست و مردم به اون شهر آباد نیازمند می شدن. راز این اتفاق چیست؟ زال اما زمانی فکر کرد. اون وقت بلند شد و یکی یکی سوالها رو جواب داد. اول از اون 12 درخت میگم که نشونه 12 ماه ساله. شاخه‌هاش هم 30 روز ماه پارسی هن. و اما اون 2 اسبی که به سپیدی بلور و سیاهی قیر بودن زمان شب و روز هستن که در پی هم میتازن و به هم نمیرسن. 30 سواری که پرسیدید همون ماه تازیان هستن
که گاهی یک شب از اونها کم میشه. حالا اما پرده از راز 2 سرو و مرغی که بر روی اونها آشیون داشت برمیدارم. این 2 سرو 2 بازوی این چرخ فلک و 2 نیمه سال هستن و اون مرغ همون خورشید جهانتاب که 6 برج از برج بره تا ترازو رو طی میکنه تا بهار و تابستون سبز و خرم رو به وجود بیاره و 6 برج دیگه از ترازو تا برج ماهی رو طی میکنه تا پاییز و زمستان سرد پدید بیاد. اما اون شهر آباد کوهساران مشخصه سرای جاویده و اون خارستان همین سرای سپنج، این دنیای فانی که در اون میکوشیم و به رنج گنجی فراهم میکنیم، اما وقتی باد و زلزله بیاد مرگ از راه میرسه. پس حاصل رنجمون رو توی این خارستان به جا میگذاریم و به سوی شهر آباد یا سرای جاوید میریم. دانایان همه از هوش و ذکاوت زال شگفت زده شده بودند و دل شهریار از زال شاد شد. بر زال آفرین گفت و دستور داد به افتخارش جشن شاهونه‌ای برپا کردن و تا دیرگاه به بزم و شادی پرداختن. وقتی بامداد فردا رسید، زال کمر بسته به درگاه شاه اومد و گفت: شهریار، از دیدارت دلم شاد و روشن شد. حالا اما دستور بازگشت بده که دیدار سامم آرزوست. منوچهر در جواب گفت: ای جوان مرد، یک امروز هم پیش ما بمون. تو را بوی دخت مهراب خواست، دلت خواهش سام نیرم کجاست؟ اون وقت شهریار دستور داد مردان جنگی به میدان بیان و هنرنمایی کنن. زال هم ناچارن لباس رزم پوشید و به میونه میدون رفت. ز دستان سام آن سواری بدید که نه دیده بود و نه از کس شنید. درخت بزرگی وسط میدون بود. زال تیری به کمانش گذاشت و سوار بر اسبش شد و تیر رو آنچنان از کمان رها کرد که از تنی درخت گذشت و از سمت دیگش بیرون اومد. بعد کمانو به زمین گذاشت و نیزه و سپر دست گرفت و به میون سایر پهلوانایی که وسط میدون در حال جنگ بودن رفت. به سمت سپرداران دوید و سپر 3 تا از یلان میدون را از هم شکافت. بعد از اینکه زال هنر رزمش رو به نمایش گذاشت، منوچهر اون رو صدا کرد و گفت: ای جوان دلاور، شاد زندگی کنی. خوشا به سام نریمان که سوار دلیری مثل تو از اون به یادگار خواهد موند. بعد از هنرنمایی زال در میدون، منوچهر فرمان داد تا در جواب نامه سام نامه‌ای بنویسند با این مضمون: ای پهلوان نامور که روزگار یلی چون تو به خود نخواهد دید. فرزند شیری چون تو باید همین شیر ژیان باشد که نزد ما اومده. فرزندت به راستی دلیر و هنرمند و داناست. ای پهلوان، از آرزوی تو و خواهش و کام زال آگاه شدم و همه رو برآوردم. حالا دستان تو شادمان باز می‌گردد. چشم اهریمنان و بدگمانان از شما دور باد. زال از شادی پر در آورد. اول پیکی تیزپا به سمت پدرش فرستاد که ای پدر مهربان، ای نامور، شاد کام و کام روا با خلعتی شاهونه به سمت تو بر می‌گردم. پهلوان پیر وقتی که نامه رو خوند از این مژده چنان به وجد اومد که انگار دوباره جوان شد. بی معطلی سواری به سمت کابل فرستاد و به مهراب پیام داد که روز شادی ما رسید. شهریار با پیوند فرزندان ما همداستان شده. همین که زال به من برسه به کاخ شما به کابل خواهم اومد. مهراب وقتی نامه سام رو گرفت، سیندخت رو فرا خوند و به آرومی گفت: ای گران مایه ترین همسر، با خرد تو روز تیره ما روشن شد. حالا تاج و تخت رو آماده کن و زر و گوهر بیفشان و آماده پذیرایی از مهمان باش. رودابه به پای مادرش افتاد و گفت: مادرم، شیر زن، تو شایسته هر ستایشی هستی که من هر اون چه دارم از توه.
بر خاک پات سر میذارم و فرمان تو به جان میخرم مادر. دل و جانت همیشه در سور باشه مادر. سیندخت به آرایش کاخ پرداخت و ایوان کاخ رو مثل یک بهشت خرم کرد. در ایوان کاخ فرشی انداختند که تار و پودش از زر و زبرجد و در بافته شده بود. سیندخت تختی زرنگار بر ایوان کاخ گذاشت و رودابه و آراسته به زر و دیبا بر روی اون نشوند و به هیچ کس اجازه ورود نداد. خروشی برآمد ز پرده سرای که آمد زره زال فرخنده رای. سام نریمان و بزرگان به پیشواز پسر رفتند و زال از اون چه در پیش منوچهر گذرونده بود با سام گفت. سام که فرزند رو برای دیدار رودابه بیتاب دید به سپاه و بزرگان دستور حرکت به سمت کابل داد. از اون سمت وقتی خبر به کابل رسید مهراب هم با لشکری آراسته و پرچمهای پرنیان سرخ و زرد و بنفش نوازندگان بر روی فیلهای آراسته با آوای نای و چنگ به پیشباز رفتند. مهراب و سام وقتی به هم رسیدن از اسب پایین اومدن و همدیگر رو به آغوش کشیدن و مهراب تاجی زرنگار روی سر سام گذاشت. شهر کابل غرق در نور و شادی بود و دشت پر بود از بانگ نغمه و آواز. تو گفتی دد و دام رامشگر است، زمانه به آرایشی دیگر است. برو یال اسبان کران تا کران، برندود از مشک و از زعفران. سیندخت با 300 ندیمه که هر کدوم جامی زرین پر از مشک و گوهر به دست داشتن پیش اومدن. ندیمه ها بر سام مشک و گوهر افشوندن. سام خندید و به سیندخت گفت حالا دیگه وقت دیدار رودابه است. بخندید و سیندخت را سام گفت که رودابه را چند خواهی نهفت. بدو گفت سیندخت هدیه کجاست اگر دیدن آفتابت هواست. سام خندان گفت هر اون چه میخوای از من بخوا، چون من برای دیدن عروسم از بخشیدن و گنج و تاج و تخت دریغی نمی کنم. سیندخت اونها رو به خونه زرنگار برد. سام چشمش که به رودابه افتاد دلارایی دید مثل خرم بهار. از زیبایی عروسش خیره مونده بود. پس به زال گفت ای پدر سوخته، همه فلک به کام آرزوی تو بودن که این ماهرو تو رو انتخاب کرده. مهراب هم پیش اومد و زال و رودابه رو به کیش و آیین عهد بست و به یک تخت نشوند. 1 ماه تمام همه کابل جشن و سرور بود. پس از اون سام به سیستان برگشت و زال 1 هفته دیگه هم در کاخ مهراب موند. کنگر خورد و لنگر انداخت به عبارتی و بعد از اون با خدم و حشم زال و رودابه و مهراب و سیندخت همه به سمت سیستان حرکت کردند. سام در سیستان جشنی برپا کرد و 3 روز همه به بزم و خوشحالی بودند و بعد از 3 روز مهراب به کابل برگشت و سیندخت پیش رودابه و زال در سیستان موند. سام هم تاج و تخت سیستان رو به زال سپرد و خودش برای خاموش کردن فتنه گردنکشان به سمت مازندران لشکر کشید. بشد سام 1 زخم و بنشست زال، می و مجلس آراست فرخ همال. چو رودابه بنشست با زال زر، به سر برنهادش یکی تاج زر. این بود اپیزود 7 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفن. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. لطفاً نظراتتون رو با من به اشتراک بگذارید. حتماً برای ما کامنت بگذارید. سابسکرایب کانال یوتیوب ما یادتون نره. لطف بزرگی میکنید
با این کار تا قصه بعدی قصتون بی غصه.